بله آزرا بگو. کجایی؟ الان باید کجا باشم آزرا؟ کنار من. اون روز که اومده بودی دیدن مادر جون، اگه منو میبردی پیش دکتر به هم لطف نمی کردی، وظیفتو انجام میدادی. آزرا من سر کارم الان. بهش راستشو بگو که کجایی. فکر میکردم اگه ساکت بمونم حداقل با هم منصفانه رفتار میکنی، اما نمیدونستم که با تموم شدن اون عشق دیوانه‌وار بی وجدانم میشی.